با درود به تک تک هموطنان عزیزم، به همه زندانیان سیاسی و خانواده های آنها و به همه کسانی که این فصل زیبا رو در همه جای دنیا جشن میگیرن، نوروز باستانیمون رو شاد باش میگویم. باشد امسال در دلهایمون غنچه های امید و بر لبانمون شکوفه های لبخند همیشه باز باشد. از ایزد توانا، هر که هستی و هر چه نامی بر تو نهاده‌اند در هر آیین و کیشی، ازت خواهانم که به ما مهر و عشق، دوری از تعصب و کینه‌ورزی و به دور از خرافات زندگی رو به ما پیشکش کن. نوروزی شاد همراه با پندار نیک، کردار نیک و گفتار نیک رو برای همگیمون آرزومندم. شاد باشید و به امید ایرانی آزاد. مرسی.